شکر گویم کشوری من وحدتیستان گشته است. شهر و دیه و دشت و صحرایش گلستان گشته است. سر به گردون پرچم و تابنده شبها اخترش، شب چراغی رهنمایی تاجیکستان گشته است. تنتنه استقلال در تاجیکستان صاحب اختیار طنین انداز است و روند صلح و وحدت پایدار و پرچمی بلند برافراشته آن که با تعبیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان ایفادگری اتحاد و سرجمعی، ننگ و ناموس، وطن دوستی و وطن پروری و هویت ملی مردم فرهنگی ما بوده، مقصد و مرام سازنده تاجیکستان را در جلای رنگ‌های خود انعکاس نموده است، پرافشانی دارد. پرچم دولتی ما رمز آزادی و استقلال ملی است. پرچم صلح آور و وحدت آور ملت تاجیک، پرچمی که در وجود هر یک شهروند خرم زمین با نام تاجیکستان احساسی وطنداری را بیدار و پاینده می دارد. مهر و محبت وطن پرستی را در هستیشان فروزان ساخته، با آنها نیرو و شکوه و سربلندی می بخشد. باید تذکر داد که مناسبت احترامانه به رمزهای دولتی برای هر یک شهروند ضرور است، زیرا رمزهای دولتی مقدسات ملی اند و قدردانی آنها افتخار تاجیکان است. و رمزهای دولتی پرچم، نشان و سرود ملی افاده‌گری استقلالیت، خودشناسی، صاحب دولتی، موقع سیاسی داشتن پیش جهان و جهانیان است و شناسنامه اصالت تاجیکستان صاحب اختیار. پرچمداری و پرچمبرداری خلق زحمت پیشه تاجیک، نیاگان تمدن ساز ما تاریخ قدیمه داشته، از ابتدای تمدن بشری صاحب رمز و نشان خود بودند. اگر به تاریخ پرچم و پرچمداری ملت ما نظر کنیم، تاریخ و البته زیاده از 3000 سال است و سر کرده از دولت بزرگ کیانی ها، بعدا دولت هخامنشی ها، امپیر اشکانی ها، ساسانی ها، کوشانیان و آمده تا گوییم که زمان مثلا شوروی واقعا مردم ما، ملت ما صاحب رمزهای دولتی پیش از همه پرچم بودند و زیر پرچم امپراتوری‌های بزرگ تشکیل کردند، مردم را به سازندگی دعوت کردند و یک نمونه برجسته دولتداری هم بودند. مثلا اگر دولت ساسانیان یا سامانیان نگیریم، اینا نمونه‌های برجسته دولتداری ملی ما بودند. و اگر به تاریخ زمان شوروی نظر کنیم، وقتی که جمهوری مختار شوروی سوسیالیستی تاجیکستان تشکیل شد، در ابتدا رمز الهیده دولتیش به صفت یک پرچم نداشتیم، اما سال 1929 وقتی که علاقه در عرفه جمهوری مستقل شدن بود، اولین مراتب همین پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تأسیس داده می شد و در آنجا همون رمزهای دولت شوروی که داس و بالغه بود انعکاس یافته بود. سال 1953 با قرار پرزیدیوم شورای عالی جمهوری شوروی سوسیالیستی تاجیکستان بار اول همون پرچمی که 3 رنگ وجود داشت قبول گردید و همین
پرچم سال 1953 تا سال 1992 تا اجلاس‌های تاریخی 16 شورای عالی همچون رمز مهمی جمهوری شوروی سوسیالیستی اعتراف شده بود. همکنون برابر صاحب استقلالی تاجیکستان در انجام عصر 20 پرچم دولت نوین تاجیکستان که تاریخی ملتی فرهنگ آفری ما را در خود جلوگر می سازد، بار اول در اجلاسیه تاریخی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان 24 نوامبر سال 1992 قبول شد. همه کسا با قرصک همین پرچم قبول کنیم. راضی هستید رفیقان محترم؟ کسی طرفدار همین تکلیف است میپرسم دست برداره. برو. بسیار آرزو داشتم که در زیر این پرچم امروز همه ایمایان یک شده و با تمام مردم این روز را روزی صلح حساب میکردیم. و بینید که ما زیر همین پرچم استقلالیت به دست آوردیم که بزرگترین دستاورد سیاسی ما در آخر سده 20 است و در قطار مثلا امضای سازشنامه دو دستاورد بزرگ سیاسی ما است. انا وقتی که ما به استقلال رسیدیم همون رمزهای دولتی زمان شورایی به زمان استقلال مطابقت نمی‌کردند. نظام اقتصادی بازارگانی علاقه طلباتش دیگر بود. با نظر داشت این با سرداری استاد آسیمی یک گروه کاری و یک کمیسیون کاری تشکیل می‌شد و آزمونی طرحی پرچم و دیگر رمزهای دولتی اعلان کرده می‌شود. در اساس همین آزمون که زیاده از 100 طرح پیشنهاد شدگی بود، از بین آنها 3 بهترینش انتخاب کرده می شود و همون طرحی که از طرف گروه کاری با سرداری رسام خلقی تاجیکستان ظهور حبیب الله پیشنهاد شده بود و مؤلف به واسطه پرچم تهیه کننده پرچم همین محمد الله سیدعلیف بود، جای اول را می گیرد و همین پرچمی که ما در روز اجلاسه تاریخی 16 شورای 24 نوامبر قبول کردیم، این انمون طرحی بود که به صفت جای اول اشغال کرده بود و ببینید که بهترین پرچم امروز در بین پرچم‌های دولت‌های دنیا است. زیاده از 13 ساله است که پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان همچون رمز سعادت و اتحاد مردم کشور ما را به سوی قلعه مراد میبرد. شروع از روزی به تالار قصر ارباب وارد کردن این رمز دولتی و احترام گذاشتن پیشوای معظم ملت به حیث رهبر دولت تازه انتخاب تا به امروز این رمز دولتی همسفر برد و باخت ما می باشد. با قدرت و توانمندی خود پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان توانست که سهم خود را در تامین هدف‌های استراتژی مملکت، بالا بردن هویت ملی، خودشناسی ملی، تربیه نسل جوان آینده‌ساز در رویه وطنسازی، ساختمان انشاءات عصر، راه و پل‌های زیبای زمانوی و شرایط معاصر مطابق پیوست کرده سهم ارزنده خود را گذارد. طبق خلاصه کارشناسان داخلی و خارجی، یکی از بهترین شاهکاری‌های پیشوای ملت به دست آوردن وحدت ملی و تأمین صلح و ثبات در قلمرو کشور بود. ما بر این نظر هستیم که پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان نیز در عملی شدن این هدف اساسی پیشوای ملت سهمگذار است. چو استقلال استقبال کردیم، ز پرچم آرزو اقبال کردیم.
خوشا ما از پرافشانی پرچم به خود شایسته پر و بال کردیم. بلندی وطن ما را عیان است، چی هم بالاتر از بام جهان است. در این بامی بلند امروز پرچم، فرح بخشی زمین و آسمان است. با ابتکار و اقدام نجیب و خردمندانه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2011 در پایتخت جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان، شهر گلریز دوشنبه، بزرگترین پرچم دولتی امان که در جهان بی‌نظیر است گذاشته شد. بلندی پایه آن 165 متر، درازیش 30 متر بوده به کتابی ریکاردهای گینس وارد گردید و زمانی گشاده شوی آن به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نمایندگی ریکاردهای گینس حجت سرتیفیکات سپارید. میدانی که آنجا پرچمی بزرگ و بلندی خلق تاجیک جای گرفته است، خیابانی پرچمی ملی نامگذاری شد. در تاجیکستان رشد اجتماعی اقتصادی سر شد. یعنی زیر این پرچم ما توانستیم که ارتش ملی خود را تشکیل کنیم و امروز ارتش ملی یا که قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان همه وقت یک پاسداران همین پرچم دولتی هستند که 24 ساعت در یک شبانه روز باید حفظ میکنند و ببینید که زیر همین پرچم تاجیکستان در سیاست خارجی خود به دستاوردهای بزرگ نائل شد و امروز در کجایی که در بین 193 دولت عضو سازمان ملل متحد همه وقت پرچم تاجیکستان در بینای سازمان ملل متحد پرتافشانی میکند و در کجایی که نمایندگی و کنسولگری های تاجیکستان هست در آنجا پرچم تاجیکستان برافراخته می شود. اکنون زمانی رسیده است که هر یک فرد کشور به خاطر پرافشانی پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان طوری که از مکتب سیاسی محترم پیشوای معظم ملت سبق گرفتیم، زیرکی سیاسی را از دست نداده برای سرجمعی ملت صاحب استقلالمان مسئولیت خود را زیادتر، سهم خود را در آبادانی و پیشرفت جامعه بیشتر گذاریم و خود را پرچم بردار ملت حسابیم. این وظیفه یا قرض شهروندی هر یک فرزندی صاحب وطن می باشد.
هر جایی که بالا می شود سری بالاتری ما می شود چو با سرنگی زیبا می شود بری رنگین کمانجا می شود برافشان پرچمی ما زنده بادا و اوج وقتی ما پاینده بادا برافشان پرچمی ما زنده بادا و اوج وقتی ما پاینده بادا آسمانی صاف و بی‌غبار تاجیکستانی صاحب استقلال و پرافشانی های پرچمی آن و در چنین پرافشانی های پرچمی دولتی در سمای پاک مملکت که در تمام گوشه و کنار آن صلح و ثبات پایدار است معنی های زیاد نهفته است. اولا با پرچم درخشان خیش مردم را به صلح و وحدت دعوت می‌کنیم، زیرا به وحدت بگیرد همه کار راست، ز وحدت امانی، ز وحدت بقاست. و دیگر اینکه پرافشانی های پرچم عزیز ما نشانه احترام و محبت ما به بشر، به انسانیت است. دعوت به صلح و تینجی و امانی در تمام مملکت های عالم. در کدام چاره‌بینی ورزشی که نماینده تاجیکستان جای افتخاری میگیرد حتما پرچم تاجیکستان برداشته برافروخته می شود و این افتخاری وطنداری خودشناسی خود آگاهی و عموما خویشتن شناسی مردم تاجیک و هر یک شهروند تاجیکستان پیش از همه جوانان را زیاد می کند و بینید که در همون 33 سال استقلال دولتی تاجیکستان ما زیر همین پرچم تحت رهبری پیشوای ملت به دستاوردهای بزرگ نائل شد و باشد که این پرچم در آینده هم تاجیکستان را در جامعه جهانی معرفی کند و مردم ما را به کار سازندگی آینده بینی دعوت کند و زیر این پرچم ما توانیم که باز تاجیکستان را از این زینه رشد که دارد به زینه‌های بالاتر رشد رسانده باشیم. در این پرچمی همیشه بالا جوانمردی های ملتی سازنده و پاکیزه سیریشت تاجیک جلوگر است و با وجودی بیگزند خود ما را آگاهی می‌دهد و راهنمایی دارد که برای دفاع وطن عزیز خیش همیشه آماده و با روحی بیشکست و اراده مستحکم در حفظ صاحب استقلالی تاجیکستانی بهشت آسا باشیم. قدرشناسی از پرچم دولتی که رنگ‌های سرخ و سفید و سبز آن، رنگ‌های محبت و عشق و امید، رنگ‌های نشاط و نیکی و همت، رنگ‌های سرسبزی‌ها و درخشانی‌های زندگی اند. در برابر نشان و سرود ملی، ارجگذاری و افتخار از دولت، از گذشته، از امروز و فردای خلق بوده، آن یکی از عامل‌های مهمی خودشناسی به حساب می رود. امروز پرچم دولتی برای ما نشانه بقای دولت و ملت، بهترین وسیله تربیه نسل نورس و جوانان در روحیه خویشتن شناسی و افتخار از ارزش‌های تاریخی و فرهنگی گذشته تاجیکان است.
قانونگذاری کشور مقرر میکند که باید با رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان از آن جمله با پرچم دولتی طرز مناسبت کرد که به احترامی ظاهر نگردد. مردم تاجیکستان در طول زمان صاحب استقلالیت احترام و رعایت پرچم را به جا آوردند و پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان به بایگری عمومی ملی وارد شد. امروز هر یک فرد کشور پرچم را همچون مال خود می‌داند، احترام می‌گذارد. پرافشانی و بالافشانی دائمی این پرچم که بالای سر ما همچون همای بخت پرافشانی میکند، باید بیشتر مهنت کنیم، بیشتر زحمت کشیم. پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در شمول زیباترین پرچم‌های دولت‌های جهان وارد می‌پیشد. البته تصویر و رنگی که در پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان عادی نیستند. این گوینده تاریخ پرغناوت پرمضمون ملت تاجیک است. محض توسط همین پرچم ملت تاجیک بار دیگر دولتی را پابرجا کرد که بنیادش صلح است، استقلال است، زحمت است و نمونه عبرتی مردم جهان و منطقه است. بله، پرچم ملی ما پرچم مقدس و مایه افتخار مردم تاجیک است. اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان هنوز سال 2009 سزاوار جشن گرفتن روز پرچم دولتی را ضرور شمردند که نشان از شناخت واقعی رسالت متحد کننده و هدایتگری پرچم از جانب سرور دولت است. بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در کتابخانه شهری به نام استاد ابوالقاسم لاهوتی یک نمایش کتاب‌های پیشوای ملت دایر کرده شد و طرزی که ما شناس شدیم در حقیقت در همین 32-33 سال استقلال واقعا در تاجیکستان کتاب‌های خیلی ارزشمند اوید به تاریخ و فرهنگ و اجتماعیات و تمدن آریایی و زبان ملت و هستی ملت تهیه شدن که ما امروز همه آنها که شناس شدیم. در برابر این البته ما وقتی که سخن درباره پرچم و پرچمداری میگوییم، یعنی در تاجیکستان در ابتدای استقلال دایر به پرچم اهمیتی و اهمیت سیاسی، اهمیت تاریخی و به صفت یک گوییم که رمز مهمی دولتی یگان تحقیقات، یگان مقاله، یگان کتاب ارزشمند وجود نداشت. اما بار اول مثلا چند مقاله ها تهیه شدن، نشر شدن و اولین کاری که به طریق گوییم که بسیار هم گسترده و همه طرفه دست دادن این ابراهیم پیرنظرزاده بودند که سال 2016 یک کتاب بسیار ارزشمند را با نام پرچم نشر کردند و همین کتاب است که سال 2016 نشر شده است و در این کتاب که از چند باب عبارت است تمامی پهلوهای پرچم سر کرده، از تاریخ پرچم و پرچمداری تا زمینه‌های وضع حقوقی پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان، نشان و پرچم‌های همش در همین کتاب جمع آورده شده است و واقعا این دانشمند به این کتاب قانع نکرده من بعد دست دادن به تحقیق دیگر پهلوهای مثلا رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان و سال 2019
همین کتابچه رو با نام سرود ملی تهیه کردن. در اینجا بغیر از آن که متن سرود ملی است، درباره هم تمام پهلوها شرح اعضا یافته است. و کتاب سومی که سال باز هم 2019 تهیه کردن، کتاب نشان دولتی است و این هم تمام تاریخ گذشته چگونه نشان ها بودند و از کدام دوره تا کجا آمد و نشان امروزه چی رمزی است، چه تغییرات الهه ها وارد شد و هر کدام مثلا اتریبوت هایی که در نشان انعکاس شده است چی معنا دارد، همش در همین کتاب نیز انعکاس شده است. یعنی ابراهیم پیرنظرزاده به صفت یک دانشمند، یک محقق توانستند که درباره 3 رمز دولت جمهوری تاجیکستان 3 کتاب تهیه کنند. اما سال 2021 همین 3 کتاب با بعض پهلوهای دیگرش، با بعض شرح اعضاهای نو، با تفسیرهای نو در شکل یک کتاب عمومی با نام رمزهای دولتی تاجیکستان تهیه کردند که بسیار هم کتاب ارزشمند هست و تمام پهلوهایی که وابسته به رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان است در این کتاب قید شده است و 3 باب دارد و هر کدامش درباره 3 رمز دولتی جمهوری تاجیکستان است. در برابر این قانونگذاری در سمت مثلا رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان، از جمله قانون جمهوری تاجیکستان درباره هم روزهای عید و قانون جمهوری تاجیکستان درباره رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان، همچنین سخنرانی‌های پیشوای ملت بخشیده به رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان و از جمله انمون مراسم کشاده شوی از ستون لیوای بلندترین در دنیا که 165 متر است چگونه وی تهیه شد با سرباری پیشوای ملت، چگونه مثلا به انجام رسید و چگونه کشاده شوی باش، همش در همین کتاب انعکاس شدند. امروز مردم تاجیکستان صاحب استقلال همیشه رمزی وطنداری، رمزی هویت خلق تاجیک، رمزی صداقت به وطن، رمزی پایداری دولت و ملت تاجیک، رمزی راهنمایی به سوی پیشرفت، شکوفایی، دستاورد و مظفریت، رشد استوار، ایجاد و تحکیم جامعه امن، دولتداری قوی و فردای پرسعادت و درخشان قرار داده زیر سیاستی سازنده و خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با اتحاد و یک دیلی جانب فتح زینه‌های نو به نوی تقویت استقلالیت و آزادی حرکت دارند و با افتخار و آواز بلند به اطراف و اکناف میگویند: ای پرچمی تاجیکستان، ای پرچمی استقلالیت، ای پرچمی صلح و وحدت کلی تاجیکان دنیا که در تو همه مقدسات ما آبروی و افتخار، شرف و اراده قوی، ننگ و ناموس وطنداری جمع آمده است. در فضای محبت خلق تاجیک 1000 ساله ها پرافشان بمان. بگذار پرچمی پرجلا و پرافشان استقلالیت در دل و دیده هر یک ساکن تاجیکستان مهر وطن را افزونتر نماید و بر فراز سرزمین اجدادیمان تا ابد پرافشان باشد.